این بخش برنامه هم استاد شمس الدین وطنیار، استاد دانشگاه در برنامه با ما هست و امروز در این بخش برنامه با حضور جناب استاد وطنیار هم خواستیم یک از موضوعات بسیار مهم را بحث بکنیم که توجه بیشتر ما شما را میطلبه، بیشتر خانواده های عزیز، پدران و مادران بسیار خوب و گرامی ما شما که بدون شک در زندگی همواره همه ما شما، حالا چه از خرد و بزرگ، چه پدر و چه مادر، دنبال اقتصاد خوبتر، دنبال درآمد بیشتر، دنبالی هستیم که حداقل پس اندازی هم داشته باشیم و در خرج و مصارف خود هم بتونیم یک مدیریت خوبتر داشته باشیم. دقیق تر نقش زوجین یا زن و شوهر در یک خانه یا در یک فامیل، در یک اقتصاد خانواده، در مدیریت اقتصاد خانواده و همچنان در کنترل اقتصاد خانواده چی بودن میتونه، انشالله که جناب استاد صحبت های بسیار خوب را در برنامه خواهند داشت و شما هموطنان عزیز، خصوصا پدران و مادران و خانواده های محترم، انشالله که برنامه را بیننده باشن. جناب استاد سلام، صبح شما بخیر، خیلی خوش آمدید با برنامه. سلام و صبح شما بخیر، صبح همه همکاران عزیزتان بخیر و صبح همه هموطنان عزیزی که برنامه را بیننده هستن، امیدوار هستم که صبح خوب خوش را آغاز کرده باشن. سلامت باشین شما. جناب استاد صحبت را از اینجا شروع بکنین، چون موضوع هم که نقش زوجین از در اقتصاد خانواده، اینکه چقدر اقتصاد خانواده برمیگرده به زن و مرد. شما زنده باشین. ببینین، اقتصاد در خانواده یا مدیریت اقتصاد در خانواده، انکشاف اقتصاد در خانواده یا ضعف اقتصاد در خانواده برمیگرده به هر دو طرف، هم زن و هم شوهر. به شکل فیصدی اگر ما در نظر بگیریم، 50-50 بین هر دوی اینا و سهم هر دوی در داخل است. و حتی میتونیم که نقش خانم ها یا زن ها را در اقتصاد خانواده بیشتر از مرد ها بدانیم، چون مرد ها در اقتصاد خانواده به شکل مستقیم داخل است، یعنی میره کار میکنه پول میاره. اما خانم ها هم به شکل مستقیم هم به شکل غیر مستقیم دخیل هستند، چون اینا هم مصرف میکنن و هم زمینه مصرف فراهم میسازن که چگونه مصرف شوه و به چی مصرف شوه. به لحاظ میتونه که نقش خانم ها بیشتر تاثیرگذار باشه یا در صرف جویی یا در مصرف. بناهن امروز شما ببینین در جامعه که ما و شما زندگی میکنیم و همه جامعه انسان ها انسانی، نیروی کار یکی از نکات خیلی مهمی در اقتصاد جهان است و نیروی کاری که بتونه به شکل درستش برای اقتصاد مؤثر واقع شد. بناهن شما فکر بکنین اگر ما امین نیروی کار یا این نیروی انسانی را ریشه یابی بکنیم، باز برمیگرده به زنها، مادران و خانمها، چون اینها دست پروردی ای زنها هستند که و اینا نقش مهم دارن که چگونه شخص را تربیه میکنن و چگونه تربیه بکنه که برای اقتصاد یک جامعه مؤثر و مفید واقع شود. چون یکی اقتصاد خانواده و در کل در اقتصاد جامعه و جامعه انسانی تأثیر خیلی بسزای خود را میتونه داشته باشه. و همین رقم شما ببینین اگر با دوباره همین مسئله تربیت هزار در خانواده بر بگردیم، این مادران است و زن هاست که و تربیه میکنه فرزندان را که چگونه برای اقتصاد خانواده بیاندیشه و چگونه مصرف بکنه، چی باید مصرف بکنه و چی بالای اینا مصرف شوند در دوره که اینا در طفولیت قرار دارن، که اینا یک موجودی مصرفی تا این زمان محسوب میشه از یک زاویه، و چی وقتی که اینا به سنی بلوغ میرسن دارن کار میکنن، اینا از این زمان مادران و زنها برای اینا تربیت کرده که در سن بزرگسالی اینا کار بکنن یا نکنن، چگونه کار بکنن و چگونه برای اقتصاد خود فکر بکنن، چگونه کار اقتصادی بکنن و چگونه پول را اینا مدیریت بکنن، چگونه مصرف بکنن، چگونه عاید بکنن، هم اینا برمیگرده برای زنها یا خانمها در خانواده. بدون شک این مسئولیت و وظیفه کلان گفته بتونیم که یک مادر یا
یک زن در خانواده بوده میتونه. حالا اگر در جامعه خود ما شما ببینیم جناب استاد، یک پدر یا یک مرد خانواده معمولا از آغاز صبح که میره سر کار، شام یا ناوقت روز برمیگرده دوباره به طرف خانه و مقدار معاش یا پولی که درآمد داره از کار خود میاره، و معمولا مادران هست که در خانواده حالا خیلی از خرج مصارف خانواده توسط مادران از بیرون خریده میشه یا حداقل سفارش داده میشه که چی چیزی باید خریده شود، و از طرف هم از پوشاک و خوراک اطفال شما که اشاره کردن هم دست مادران تا جایی هست، و در قسمت تعلیم و تحصیل مادران اطفال مادران بیشتر نقش دارن که کتاب و کتابچه و قلم و سایر اینها. من میخوام این را بگم جناب استاد که تقسیم وظایف در یک خانواده بین زن و مرد چقدر مهم بوده میتونه ای که این رقم نباشه، خدا نخواسته که یک مرد فقط از بیرون جمع کده بیاره و زن یا همسر از خانه پس بیرون بکنه و خرج مصرف بکنه بدون مدیریت، ای که یک تقسیم وظایف مشخصتر و خوبتر بین زن و شوهر باشد. بدون شک. ببینین وقتی که ازدواج صورت میگیره، ازدواج یکی از خاصیت شمیست که یک حس دیگر دوستی هم بر انسان ها ایجاد میکنه و وابستگی یا دلبستگی به کار تیمی و بین دو نفر. بدون شک مدیریت پول را نه تنها ما برای خانم ها، همه انسان ها برش لازم است، و اگر مشخصا بیاییم روی خانم ها در خانواده بدون شک لازم و ضروری است که خانم ها مدیریت پول را بدانن، و ای که ایران باید با فکر بکنن که پولی که در خانه ها برشان میایه از کجا میایه، چگونه به دست میایه، اینا را کی به دست میارن و روندی به دست آوردن این پول چگونه هست. ببینین وقتی که ما روندی را بفهمیم باز برای مصرف شما یک کمی فکر میکنیم که با چگونه مصرف شوه. اگر شما قسمی که فرمودین جویا صاحب، اگر یک مردی میرن مردی کاری میکنن و در روز 300 افغانی که بعضی روز هم میتونه کار بکنه و 300 افغانی را بعضی روز هم نه، و با هزار یک مشکلات اقتصادی که در عموم جامعه وجود داره و این مقدار پول را که کسب میکنه و در خانه میرن، در اینجا باز خانم خانه هم این زحمات و عرق ریزی ها و تکالیف را که شوهرش یا مرد خانه به خاطر به دست آوردن او پول کشیده هم باید قدر و اهمیت او را بدانه و بفهمه در کجا باید مصرف بکنه، به چی دردی را با او دوا بکنه که هم برای خودش، هم برای نظم و نظم خانوادهش و هم برای پیشبرد امورات زندگیش مؤثر و مفید واقع شه. و همچنان ما مرد خانم وقتی که مصرف را میبینه و او زحمات خود را میبینه و میبینه که پولی که از او زحمات به دست آورده به جای خوبتر مصرف شده و اونا با شوق و علاقه بیشتری برای کار پیدا میکنن، بیشتر برای حتی برای روابط شخصی و زندگی خودشان خیلی مؤثر واقع میشه، چون میدانن میگن خانم قدر زحمات مرا میدانه و ای که من روزانه با چی زحمات و تکالیف عرق ریزی میکنم، اینا میدانن که پول چگونه به دست آوردن، یک پولی باد آورده و هوایی نیست، بنابراین هم روابط خانوادگیشان مستحکم میشه و هم مرد بیشتر تلاش میکنه که پولی بیشتر به دست بیاره تا خانمش رو در امورات زندگیش به جاهای مصرف کنه که برای حال و برای آینده خودش، خانوادهش و فرزندانش مؤثر و مفید واقع شه. بله بله جناب استاد، همچنان که شما اشاره کردین، خب همیشه مشکلات از مشکل اقتصادی هست که در خانواده وجود میاد. همچنان که شما اشاره کردین، مادران یا همسران هم مصرف کننده هستن و هم زمینه مصرف را فراهم میکنن، فرزندان هم در آینده چرخ بزرگتر از این که چرخ اقتصادی کشور است که در دست اینها قرار میگیره، چگونه الگو برای فرزندان خود باشه. بدون شک. ببینین وقتی زیاد اما بعض وقتا برای دوستان میگم که در دوری کودکی زیادتر حب پول را در دل و فرزندان تا نگذارین، ولی تا یک مقداری را یا تا یک حدی را، نه بیشتر از او، ولی تا یک حدی را به این مفهوم که
که ما مدیریت را پول را بر فرزندان خود یاد بتیم و ببینین نه ای که ما بر فرزندان بگیم شما پول جمع بکنیم باز خود ما ولخرجی بکنیم، بر فرزندان بگیم که شما کار بکنین زحمت بکنین باز خود ما بیکار بانیم، نه، ما خود ما با مو کار را که میکنیم عمل را که انجام میتیم مدیریت میکنیم، فرزندان ما میبینن که ما چی میکنیم. بنابراین ما یک کار را بکنیم در خانواده که هم نظم و نظام خانواده بخوب به وجه حسن پیش بره و هم فرزندان و خانواده یک درسی را از ما بگیره. این به نظر من مؤثریتش بیشتر نسبت به این که ما هر روزه باز فرزندان را بشانیم و از اون نصیحت بکنیم که پولی رقم است و این رقم است و شما کار بکنین زحمت بکشید. نه، ما کار کردیم، زحمت کشیدیم، پول جمع آوری کردیم، مدیریت کردیم، خوب مصرف کردیم، خوب زندگی کردیم، از لحظه لحظه عمر خود لذت بردیم و به شکل درستش هر روز خود را بردیم، برنده شدیم. بنابراین فرزندان ما هم یاد میگیرن، اونا هم باز میفهمه که چگونه باید زندگی بکنه، که ما نگوییم خودشون زین ناخودآگاهشون جذب میکنن، او عملا باز او فضا را میبینه، بنابراین باز خودش مسیر خود را در این قسمت هم پیدا میکنه. و ما همیشه بر پدر مادرام میگیم که شما خوب زندگی بکنین، بین همین دو نفری که هستین و جمعی دو سه تا طفلی را که هم که داره، شما بین خود خوب زندگی بکنین، محبت بکنین، بین اقتصادتان بیاندیشین، کار بکنین، تلاش بکنین، زحمت بکنین، بکشین خوب زندگی بکنین، خوب مدیریت بکنین، خوب با هم دیگر ارتباط داشته باشین. بنان وی هم امو لحظه لحظه عمرتان خوب میگذره و هم امو فضای خانوادیتان یک فضای سالم میشه و با این فرزندانتان هم یاد میگیرن و فرزندان خودشان به شکل خودکار باز وارد این مسیری از محبت ها و اموراتی را که شما ایجاد کردین، فضایی را که شما برشان ایجاد کردین، او خود را سهم میسازه و دوشا دوش شما برای سوی خوشبختی و سعادت و رفاه و آسایش گام برمیدن. خب فرزندان هم معمولا با صحبت کردن نمیشه، با عمل کرده بدون شک مادر اونا فقط نظارگر هستن و میبینن که ما چی میکنیم، خودش تا همون کار انجام بتن. روانشناسان میگن که فرزندان ما تا 12 سالگی مقلدی پدر و مادر خود هستن، یعنی هر کاری را که ما میکنیم فرزندانتان عیناً همون کار را میکنن. اگر برای اونا بگیم چنین کار را نکو باز ما بکنیم، این خیلی تاثیرگذار نیست. ما باید خود ما کار را نکنیم. اما یک روایتی است از پیامبر بزرگ اسلام، میگن روزی خانومی طفل خود را آورد نزد پیامبر گرامی اسلام که برای نصیحت بگو که شیرنی میخوره و این شیرنی برای دندانای از طفل ضرر داره، خودت هم بزرگوار هستی، برای اینا نصیحت بکن که دیگه شیرنی باب استفاده نکن. او پیامبر بزرگواری هم میگن که برین فردا بیاین، فردا که میان باز برای از طفل میگن که بشیم دیگه طفل با شیرنی استفاده نکن، ضرر داره به صحتت زیادش. بعد خانم میگن که خب امیر خودم قگف دیروز داشتون میگفتی که ما دیگه درو سرگردان شدیم به قول خودشان. بنان پیامبر میگن که به خاطری که دیروز من نگفتم، چون خودم خرما استفاده کرده بودم و خرما شیرین است و کار را که من کردم و خودم خرما استفاده کردم، بناهن باز چطور میتونم کسی دیگه رو بگم که شیرین استفاده نکن؟ یعنی همون تاثیرگذاری کلامم بازد از بین میره و بعد گذشته از او باز اما خود ما وجدان هم نزد ذهن خود و محکمه درونی خود هم فکر میکنیم که کار را که ما میکنیم چطور یک کسی را دیگه را بگم این کارتون نکو و او شخص را میبینن، او انسان است، احساس داره، میبینن بالاخره امروز نی فردا میفهمه که اینمی آدم خودش هزار یک کار را میکنه و من را یکشان هم ایمانه انجام دادن. مثل از یک پدری که خودش سیگار استفاده میکنه، باز فرزند خود بگه بچیم تو سیگار استفاده نکو و خودش هم 24 ساعت چندین بار در فضای خانواده در اتاق بسته نزد خانم خود و طفل خود سیگار مصرف میکنه و بر فرزند خود توصیه میکنه که بچیم تو استفاده نکنی از اینکه ضرر داره. بدون شک تاثیرگذاری خود را با دو زمینه هم نمیداشته باشه. شما هم رقم در مصرف پول هم عیناً به همین شکل است که خود پدر رو خرجی بکنه و فرزند خود بگو بچیم پیسه ایت جمع بکن. بله درست است که یک نقش پدر مادرها جناب استاد در خانواده در کناری که با مدیریت بهتر بتونن زندگی روزمره خود را بچرخانن یا به اصطلاحش که بگذرانن،
نوع رفتار مدیریتی داشته باشن. شما که اشاره کردین که از رفتارها هستن که کودکان الگو پذیری که در تا سند حالا 6-7 سالگی یا کمتر زیادتری که می داشته باشن، از رفتارها و گفتارهای پدر مادر هست که اونا الگو می گن به طور خاصه یا نخاصه. حالا در قسمت مدیریت پول هم شما اشاره کردین جناب استاد که ما بیایم در قسمت مدیریتی و مصرف رفتار را داشته باشیم و کارهای را بکنیم که اونا خودشان بدونی که ما چیز را به اونا بفهمانیم و بگوییم که اینی کار را باید بکنی سواروز که کلان شده بخیر، یا اینی کار را نباید بکنیم. از رفتار ما خودشان الگو میگیرن و برای مدیریت فردای اقتصادی خودشان هم بیشتر و خوبتر است. خیلی سپاس جناب استاد، صحبت‌های بسیار خوبی را داشتیم، خیلی مفید بود بدون شک برای خانواده‌های عزیز هم، نکات و راهکارهایی را که جناب استاد اشاره کردن. در اخیر مگر پیامی هست خیلی کوتاه شما بشنویم؟ شما زنده باشین. فقط در اخیر خدمت همه هموطنان عزیز و پدر مادر را عرض بکنم که خوب زندگی بکنین و از لحظه لحظه عمرتان لذت ببرین. هر روزتان کوشش بکنین، هر روزتان را ببرین ده. و هر روزی را که شما خوش بگذرانین، خوب زندگی بکنین، شما فکر بکنین همون روزتان را بردین و زیاد هم روی نکات خیلی ریزی زندگی گیر نتین که با نکات کلان و موقات کلان تان را خدای نخواسته تلخ نسازد. خیلی شما زنده باشید. تشکر.